خدایش حیف نیست وقتی همچین راهنمای اسپورت و با کیفیتی تو بازار باشه بری از این راهنمای قدیمی استفاده کنی. راهنمای فلشردار براتون موجود کردیم رفقا، در پک‌های 4 عددی تقدیمتون میشه. دورش نئون داره، داخلش هم فلشره، بدون نیاز به اتومات هم روشن میشه. هم میتونی روی موتورهای هوندا نصبش کنی، هم روی موتورهای تریل. پایش هم اومده حالت پلاستیکی کار کرده که انعطاف پذیری بسیار بالایی داره و به این راحتی هم نمیشکنه.